هر کسی که میگه من افغان نیستم و تذکره و پاسپورت خود چیز نمیکنه سر زنش تمام این جوانای تیک تاک بندازم. من بعد هر کسی که میگه من افغان نیستم و از حق و حقوق من افغان بیچاره استفاده میکنه، اسایلم اپلای میکنه، سفر میکنه، حقوق میگیره، سر زنش تمام خرهای نر و ماده افغانستان سرش بیندازم. خمچشم، بی غیرت، بی حیثیت، دزد هویت من، دزد هویت من. چرا از هویت من تو دزدی میکنی خیر که تو افغان نیستی؟ مادر زنا باشی که گفته باشی افغان نیستم و تو پاسپورت من از جیبت بگردانی. مادر زنا باشی که بگی من افغان نیستم و تذکره من افغان از جیبت بگردانی. مادر زنا باشی که میگی من افغان نیستم ولی میری برادر عزیز به نام افغان کیس اسایلم اپلای میکنی. مادر زنا باشی که میگی من افغان نیستم ولی از نام من افغان میری حقوق میگیری، فوتوستامپ و سوشیال و فلان بستان میگیری. مادر زنا باشی، قسمت دادیم مادر زنا باشی اگر این کار نکنی. اگر تو افغان نیستی و اسناد مای افغان نمیتی مادر خطا باشی. اگر تو از هویت مای افغان استفاده جویی میکنی زنتا سگ خر زنا بکنه. بگی غیرت داری؟ این حال همی کسایی که میگن افغان نیستن، همی کسایی که میگن افغان نیستیم، اگر شما پاسپورتایتان برای ما پیشوری ما پاره نکنین زنایتان تمام عالم زنا بکنه. براتون چلنج. هر کدامتان که پاسپورت پاره کردین، هر کدامتان که تذکره را پاره کردین، اونمو پیش ما قهرمان است. و کسی که میگه من افغان نیستم و این کارا رو نکنه پیش ما بی‌ناموس است، پیش ما مادر زنا است، پیش ما خائن است، پیش ما دزد است، پیش ما بچه سگ است. بیاد پیش ما بچه سگ است.